نیمی روز بود، ولی ناگاه خورشید تیره گشت و پرده ظلمت روی زمین را گرفت و تاریکی 3 ساعت بماند. و پرده کنشت جامع اورشلیم دو پاره گشت. ای پدر، روح خود را با تو می سپارم. قضا را افسر پس از دیدن حادثه خداوند را ستایش کرد و بگفت: خدا را شکر، این آدم در حقیقت پاک بوده است.